خیلی قبلتر از این اتفاق، قبل از اینکه ماشین منو بدزدن، تلاش میکردم برای اینکه یک راهی برای نزدیک شدن بهشون پیدا بکنم، ولی خب من فیلمساز بودم و همیشه دوربین همراهم بود. اونا خودشونو مجرم تلقی میکردن، پس میخواستن فرار کنن از دست دوربین. در نتیجه سخت بود، یه دیوار خیلی مستحکم بین ما بود و این اتفاق دزدیده شدن ماشین در واقع اتفاقی بود که من از خیلی وقت پیش منتظرش بودم، یعنی منتظر یه چیزی بودم که این ما رو به هم دیگه نزدیک کنه و وقتی که خیلی راحت باش کنار اومدم و پذیرفتم و خسارتی هم که به ماشین زده بودن رو نادیده گرفتم، این در واقع مثل یک روزنه، مثل یک ترکی بود که توی این دیوار بین ما ایجاد شد و بعد از اون دیگه نزدیک شدن من به اونها خیلی سرعت بیشتری گرفت، یعنی خیلی سریعتر. خودشون خب یه احساس شاید مثلا گناه داشتن، یه احساس شرمندگی نسبت به یه آدمی که چقدر آدم با مرام و با معرفتی هم هست مثلا این کارو کردن. و خب مرام و معرفت هم چیزیه که توی اون سن و توی اون طبقه و توی اون محله شاید در واقع مهمترین پارامتر برای دوست شدن بین آدم ها، در واقع مهمترین پارامتر برای نزدیک کردن آدم ها نسبت به هم دیگه. و بعد از اون خیلی سریع پیش رفت، یعنی شاید من در واقع چند ماه قبل از، شاید مثلا 5-6 ماه قبل از دزدیده شدن ماشین داشتم به اون انجیو رفت آمد میکردم و با اون آدم ها به هر حال سلام علیک داشتم و بعد که ماشین دزدیده شد مثلا در طول شاید 2-3 ماه بعدش انقدر دیگه نزدیک شدیم که دیگه من احساس کردم الان دیگه آماده است که فیلمو شروع کنم. یعنی دیگه انقدر من با دوربین دور و برشون چرخیده بودم که دیگه هیچ واکنشی نسبت به دوربین نداشتم و خیلی راحت زندگی میکردم جلوش. بخشش این بود که خب خیالش راحت شد که من براش خطری ندارم، قرار نیست این فیلم ها در واقع مدرک جرم یا سند جرمی باشه برای دادگاه یا برای پلیس. و بعد از اون فکر میکنم خودش هم به هر حال به نوعی هم دوست داشت که با من ارتباط داشته باشه، یعنی این یه بخش وقت گذروندن معاشرت با من، چون من مدل در واقع فیلمسازی اینجوری نبود که بهشون بگم خب امروز میخوایم فیلم برداری کنیم پس شما کار زندگیتون تعطیل بیاید. نه، من همون کاری که اون داشتن میکردن و باشون همراه میشدم و در واقع انگار که داشتیم معاشرت میکردیم. حالا منم یه نفر بودم و یه دوربین کوچیکم همراه بود، اون اصلا اون خللی در اون در اون رابطه به وجود نمی آورد. اینم به نظرم بود. و شاید یه چیز دیگه هم این که در اون ایام احسان یه دوستی داشت، حسن، که خب خیلی براش عزیز بود و داشت براش خیلی کارا میکرد، خیلی داشت براش تلاش میکرد که چون اون توی زندان بود، دستگیر شده بود و خیلی داشت براش تلاش میکرد که پول در بیاره بفرسته توی زندان، زندگی راحت‌تری توی زندان داشته باشه، از شاکی‌ها رضایت بگیره. شاید حضور من با دوربین این حس رو بهش میداد که داره اون کاری که داره میکنه برای حسن داره دیده میشه و داره ثبت میشه یه جایی. من میگم شاید این هم تاثیر داشت، دلش میخواست این کاری که داره میکنه به هر حال یه جوری یه شکلی دیده بشه یا به گوش اون دوستش که توی زندانه هم برسه. امیدوارم که در عین اینکه حالا اینها جوون بودن و به هر حال در دوره‌ای بودن که میل به طغیان و عصیانگری و شکستن قوانین و اینها تو درشون وجود داشته، امیدوارم این رو بتونه نشون بده، منتقل بکنه که اینا در واقع یک حسای مشترک انسانیه که احتمالاً در همه جای دنیا در همه طبقات وجود داره و شاید جامعه و اون خانواده و اون جایی که محله‌ای که اون آدم‌ها دارن زندگی می‌کنن باعث میشه که این تشدید بشه، این میل به این طغیانه، یا اینکه کسی جلوشون رو نمیگیره و حتی به عنوان یک نمونه الگوی موفق، به عنوان کسی که داره از دزدی پول در میاره توی محله حتی تشویق هم بشن. شاید این بزرگترین تفاوت باشه با محله‌های دیگه و آدم‌های دیگه، ولی این میل به در واقع تخریب و این عصیان به نظرم یه چیز مشترکی، حداقل در این گروه سنی من فکر میکنم که مشترکه. من این تجربه داشتم با خیلی، هم برای خودم و هم برای خیلی آدمای دیگه که از کاملا زندگی خیلی دور از زندگی بچه‌ها اومدن، بسیار خودشون رو در نزدیک به بچه‌ها دیدن و گفتن که فقط ما مثلا یک عامل متفاوت توی زندگیمون وجود داشته، مثلا پدری داشتیم که جلوی ما رو، خانواده‌ای داشتیم که حمایت کرده و جلوی ما رو گرفته یه جایی، یا مثلا یک کسی دیگه که باعث شده ما سرنوشتمون مثل این بچه‌ها نشه.
من تا مدت‌ها احسان رو دنبال می‌کردم از نزدیک و سعی می‌کردم بفهمم که زندگیش و تصمیمش بر اساس چه منطقی داره شکل می‌گیره. این میزان حمایتی که داره از آدم‌ها میکنه و پولی که خرج میکنه برای اون دوستی که توی زندانه، برای پدر، برای دوستای دیگه. و برای من اینجوری بود که وقتی حالا فیلم تموم شد، برای من اینجوری بود که فکر کردم که احسان نیاز به داشتن یک تیم داره، نیاز به حمایت کردن داره، نیاز به این که یه آدمای دور و برش باشه که بهش تکیه کنن و اون هم بهشون تکیه کنه. و فکر میکنم این شاید در هیاهوی این سر و صداها و شیشه شکستن‌ها و این شلوغی‌ها یه خورده پنهان شده باشه، ولی این چیزیه که احسان رو در نهایت به یک خانواده و به یک زن و بچه میرسه. چون الان هم احسان این حس و این مراقبت از گروه رو داره، ولی خب الان گروهش رو خانواده خودش در واقع توی خانواده خودش پیدا کرده. یکی این که هیچ وقت نمیشد براش برنامه‌ریزی کنی. هر بار که من می‌نشستم و بر اساس اون حالا فوتیجی که جمع شده بر اساس راشا تصمیم گرفتم، یعنی تصور می‌کردم که احتمالاً چه سکانس‌های دیگه‌ای باید در ادامه ببینیم و چه چیزهایی رو من باید فیلمبرداری کنم، خیلی سریع با یکی دو روز فاصله یه اتفاق دیگه میافتاد که مسیر زندگی اینها رو بالکل تغییر میداد. یا تعقیب و گریز میشد، فرار می‌کردن، یا دستگیر می‌شدن، یا دوباره آزاد می‌شدن، یا و این مرتب همه تصورات من رو نسبت به ادامه فیلم به هم میزد. این یه واقعا سختی بود. ولی اینکه این که به هر حال وقتی که زمان فیلمبرداری طولانی میشه و مثلا در طول 5 سال فیلم ساخته میشه و شما هم از اولش آماده نیستید، تصمیمی نداشتید برای اینکه این کار انجام بدید، فکر می‌کردید خب قراره 2 ماه فیلم برداری طول بکشه ولی حالا شده 5 سال. خب مدل کارگردانی، مدل سلیقه شما، مدل نگاه شما به سینما تغییر میکنه در این سالها قطعاً. و از طرفی تجهیزات، به هر حال اون زمان من با یه دوربین دستم بوده کار کردم، بعد کم کم عوض شده، خب یه دوربین بهتر دستم اومده. اینکه چجوری همه اینها رو در یک نظم و در واقع یک دست بتونم اجرا کنم، این به نظرم باز دوباره خیلی سخت بود. این به خاطر من سعی می‌کردم که توی هر فاصله زمانی برگردم دوباره همه راشا رو ببینم، دوباره یک بار دیگه فیلم و ساختار فیلم و استراکچرش رو توی ذهنم بسازم و بعد سعی کنم که آجرهای بعدی رو شبیه به آجرهای قبلی انتخاب کنم. از یک جایی به بعد دیگه احساس کردم که خب این فیلم متریال کافی دارم و فقط دیگه یک پایان میخوام، یک سکانس پایانی میخوام. ولی خب هیچ وقت راضی نمیشدم. یعنی هر وقت میرفتم فیلم برداری رو برمیگشتم به خودم میگفتم که نه، این نمیتونه پایان فیلم باشه، من نمیتونم اینجوری فیلمو تموم کنم. و وقتی که البته این یک به نظرم خیلی مسئله خیلی شایعی، به خاطر اینکه در این مدل فیلم سازی که شما برنامه مشخصی برای شروع و پایان فیلم ندارید، شروعش دست شماست ولی پایانش دست شما نیست و باید حتما یک استراتژی براش پیدا بکنید. میگن میتونه تا سالهای سال طول بکشه. ولی یادم روزی که توی بیمارستان احسان بچهش به دنیا اومد و لمسش کرد و انگشتاش رو توی دستش گرفت و یهو چشماش خیس شد و گریه کرد، یک لحظه یهو من یاد اون روزی افتادم که در زمان فیلم برداری من سر صحنه ازش یه جایی پرسیده بودم که از چی میترسی و احسان گفت که از گریه کردن آدمو ترسون میکنه و من اصلا گریه نمیکنم و خیلی کم پیش میاد، شاید چند سال یک بار پیش بیاد که من گریه کنم. و چون اینو من در چند سال پیش این ازش پرسیده بودم ولی توی فیلم یعنی در اون لحظه یادم افتاد این دیالوگ، یهو احساس کردم که اینجا الان میتونه پایان فیلم باشه. قطعا داستان زندگی احسان ادامه خواهد داشت، قطعا فراز و فرودهای زیادی خواهد داشت، اما این اون لحظه‌ایه که میتونه یک معنایی بده به شروع و پایان این فیلم. این یه پرانتزی که باز میشه بسته میشه ولی قطعا خب کل قبل و بعدش هم هست.